به نام خدا. or یا definition تعریف. it shows a choice between two ideas. یک انتخاب را بین دو مفکوره یا نظریه نشان می‌دهد. example مثال دوستان. do you like your father or mother؟ آیا تو پدرت دوست خوش داری یا مادرت؟ are you a teacher or a student؟ آیا تو دانش آموز هستی یا یک معلم هستی؟ it is a notebook or a book؟ آیا یک کتابچه است یا یک کتاب؟ and و definition تعریف joins two statement. دو بیانیه رو با هم وصل می‌سازد. example مثال. this is a book. این است یک کتاب. and that is a pen. و آن است یک قلم. those are pens, phone and paper. آنها است قلم، تلفن و ورق. I have 2 pens. من دارم 2 تا قلم and 3 pencils و 3 تا پنسل. تا ویدیو بعد شما رو به الله پاک و بینیاز میسپارم.